سلام به همه، خوش آمدین به برنامه گفتگو به طور زنده برای جامعه هزاره در مورد صحت روانی و محدودیت های کووید 19. لیلا هستم و اینجا احمد خردیار را با خود داریم. خردیار با کلینیک کرونا ویروس در شفاخانه بندگو همکاری می کند و اینجا با سوالات های ما جواب خواهد داد. سوال اول، آقای خردیار، می شود بگویید که در جریان این محدودیت ها با قرنطین ما چگونه می توانیم صحت روانی خوبی داشته باشیم؟ تشکر. اولتر از همه سلام عرض می کنم خدمت شما و همه کسانی که این ویدیو را می بینند. در ارتباط به سوال شما می توانم بگویم که قرنطین یا وضعیت محدودیت هایی که وضع شده در رفت و آمد ممکن بالای همه کس یا مردم یک اندازه فشارهای روحی روانی، نگرانی های روحی روانی ایجاد کنند و این یک حالت معمول هست که البته انسان از نشستن در خانه یا کار نکردن ممکن خسته شود و این نگرانی ها با وجود بیاید. البته دلایل دیگه هم وجود داره که سبب نگرانی های بیشتر نزد انسان میشه. خب راه حل های وجود داره که ما میتونیم از او استفاده کنیم تا امی صحت روانی خود را خوب حفظ کنیم، یعنی از نگرانی های خود کاهش بدیم، کم کنیم. خب اولی است که در می جریان محدودیت ها یا قرنطین شخص میتونه که از بیرون بره، مثلا روزانه برنامه داشته باشه که برای چند دقیقه تا یک ساعت میتونه بیرون برای قدم زدن بره. و یک چیز خوب هست که فامیل هایی که با هم زندگی میکنن در یک خانه یا کسانی که در یک خانه زندگی میکنن میتونن با هم دیگه برن برای قدم زدن در بیرون، اما با دیگه افراد باید فاصله خود رعایت کنه. اما قانون فاصله گیری که حداقل 2 متر باشه باید رعایت شود و همچنان ماسک استفاده کنن. با ماسک و با رعایت فاصله گیری میتونن بیرون قدم بزنن که خود از یک اندازه از استرس یا فشارهای روحی روانی کم مونه. خب نکته دومی است که تماس خود را با دوستا و فامیل از طریق تلفن داشته باشند، صحبت کنن روزانه برای مدتی که یک شیوه خوب هست که میتونه از نگرانی های یا فشارهای روحی روانی در جریان قرنطین کاهش بده یا کم کنه. خب نکته سومی است که خود را ما میتونیم یک نوع در داخل خانه مصروف بسازیم، مثلا با چیزهای مثبت، با چیزهایی که از نگران کننده نباشد. مثلا خواندن کتاب، خواندن داستان ها خیلی کمک کننده است که میتونه وقت آدم را صرف کنه، یعنی آدم میتونه با این نوع چیزهای مثبت وقت را بگذرانه و همچنان با کار کردن در محیط خانه یا باغچه اگر داشته باشن یا تماشای فیلم های مثبت، فیلم هایی که چیزهای خشن نباشه یا چیزهایی که ناخوشایند نباشه برای از نگاه روحی روانی، اینها هم کمک کننده هست. و نکته چهارمی است که از اخبار ناگوار، از اخبار ناخوشایند باید دوری کنیم. مثلا خیلی اخبار مثلا در صفحات اجتماعی مثل فیسبوک، در مثلا اینستاگرام یا مثلا تلویزیون که آدم رو ناراحت مونه و این چیزهایی است که در فشار روحی روانی انسان را خصوصا در این شرایط بیشتر میسازه. بنابراین از این چیزها باید اجتناب کنیم یا دوری کنیم. نکته پنجمی است اگر باز هم بر علاوه این نکات اگر شخص دوباره مثلا احساس ناراحتی مونه یا نگران است از نگاه روحی روانی تشویش داره، نان میتونه با یک مشاور مشوره کنه که البته یکی از منابعی که ما میتونیم استفاده کنیم همین خدمات 24 ساعته صحت روانی ویکتوریا یا استرالیا هسته که اونا
از طریق تلفن تماس گرفته میشه. اونا ترجمان داره که میتونن شما با اونا مشوره کنین، صحبت کنین. این یک راه حل هست. راه حل دیگه این است که شخص اگر مثلا ضرورت داشته باشه که با کسی مشوره کنه، میتونه با مولتیکالچرال سرویس بندیگو یا LCMS اونا تماس بگیرن که اونا هم یک میتونن کمک کنن در ارتباط، یا یک مشاور آماده کنه یا خودشان به یک نحوی از نگاه مالی یا از نگاه غذا میتونه کمک کنه. درست است. و سوال بعدی میشون توضیح دهیم که چگونه میتوانیم این مدت زمان صحتمندی و سلامتی خود را حفظ نماییم؟ درسته که سوال خیلی خوبی کردین. در ارتباط با صحت عمومی شخص باید گفت که مثل صحت روانی، صحت عمومی انسان هم در این جریان ممکن آسیب ببینه یا متاثر شود. خب راه حل های وجود داره که ما میتونیم همون صحت خود را خوب حفظ کنیم. اول همون قدم زدن، بیرون رفتن، گردش در بیرون برای چند دقیقه یا یک ساعت در روز مطابق برنامه خیلی مفید است، خیلی کمک کننده هست. تا یکی مثلا خصوصا کسایی قبلا کار فیزیکی یا جسمی میکرد در جریان در خانه هستن، میتونه با گردش و رفت آمد در پارک بیرون میتونه همون فعالیت فیزیکی خود داشته باشن که برای صحتش کمک کنه. نکته دومی است که استفاده از غذاهای صحی و نسبتا صحی خیلی خوب است، خصوصا در جریانی که ما زیاد فعالیت جسمی یا فعالیت فیزیکی نداریم، مثلا در خانه هستیم و قدر انرژی رو مصرف نمونیم. بنابراین بیشتر از میوه استفاده کنیم، سبزی استفاده کنیم یا غذاهایی که کم چرب، کم روغن باشه یا مثلا از شکری کمتر استفاده کنیم تا اینا کسا چون انرژی زیادی داره اگر ما او مصرف نکنیم تا بدن آدم ذخیره میشه، سبب افزایش وزن انسان میشه، از طرف دیگه سبب ممکن سبب افزایش چربی خون یا شکر خون شه. این یک راه حل هست که ما بتونیم صحت خود را در جریان حفظ کنیم. و نکته سوم را که اگر میتونم عرض کنم این است که اگر شخص مشکلی صحی داشته باشه و در همین جریان زیر تداوی و مراقبت هستن، یعنی دوا استفاده منه، بنابراین او مثل همیشه باید مطابق با مو هدایت یا راهنمایی دکتر که مو پلان تداوی صورت شخص را طرح کرده و امرایش توضیح داده، باید همون قسم مراعات کنه. یعنی دوای خوره وقتش بخوره، اگر مثلا گردش و ورزش یا قدم زدن برش توصیه شده باید امور انجام بده و غذاهایی را که برش توصیه شده باید امور شکل استفاده کنه. یک راه حل خوبی هست ما صحت خود حفظ کنیم. و شخص اگر مثلا مشکل یا نگرانی داشته باشه که برای از او ضرورت داره که مثلا دکتر خود ببینه، بنابراین هیچ مشکل وجود نداره، امرای دکتر خو اپاینتمنت بسازه و میتونه دکتر خو ملاقات کنه از نزدیک و مشکل صحت خود در میان بگذاره. تشکر. سوال بعدی یک سوال در اینجاست که اشخاصی که گرفتار به ویروس کرونا شدن و بعد از اینکه نامه مصنوعیتی را از DHHS و یا وزارت صحت دریافت کرده اند چی کار باید بکنند؟ البته در ارتباط به نامه مسئولیت یا در انگلیسی اینا میگن کلیرنس لیتر، این یک نامه است که معمولا کسایی که تست کرونایش مثبت آمده باشه و همچنان یا با کلوز کانتکت یعنی تماس نزدیک با شخصی مریض کرونا داشته بوده باشه، اونا در یک قرنطینه 14 روزه به شکل جبری قرار میگیرن. البته تا این جریان همیشه چند مرتبه اونا هر روز شخصی که تستش مثبت بوده یا مریض هسته، مریض کرونا هسته، اونا هر روز مانیتور میشه از راه دور. اگر
بیمارستان باشه خب هر روز اونجا دیده میشه، اگر در خانه هم قرنطین باشه از طریق تلفنی همراهش تماس گرفته میشه و همیشه ما علائم و نشانه های مرضی در وجود از او مانیتور یا دنبال میشه تا این خوب شده رفته یا بد شده رفته و هم هر روز رکورد میشه. بنابراین در جریان از این 14 روز اگر شخص مدتی 5 تا 7 روز بدون کدام نشانه مرضی باشد، یعنی صحتش کامل خوب باشه، کدام تکلیفی نداشته باشه، بعد از ختم 14 روز وزارت صحت یا DHHS برای از او یک خط کلیرنس لیتر یا امو خط نامه مسئولیت رو میده. یعنی شخص دیگه مسئول است، پاک است از ویروس که نمیتونه برای اطرافیان خود از جامعه ویروس انتقال بده. بنابراین او شخص میتونه بعد از اون مثل یک شخص نرمال دیگه بیرون بره و برای خرید بره و برای تمرین یا گردش یا قدم زدن بیرون بره و یا حتی میتونه سر کار برگرده. خب البته اینها همه با رعایت قانون عمومی که همو مسئله ماسک پوشیدن است و همچنان همو ایجاد فاصله یا رعایت کردن فاصله حداقل 2 متر. بنابراین بعد از دریافت همین خط مسئولیت یا کلیرنس لیتر از طرف DHHS یا وزارت صحت، شخص میتونه کاملا نرمال زندگی کنه. و البته برای اشخاصی که با تماس نزدیک با مریض کرونا بوده او هم 14 روز در قرنطین می باشه و در روز 11 قرنطین از اونها یک تست گرفته میشه. اگر تستش دوباره منفی آمد که خیلی خوب است و بعد از روز 14 برای از اونها نامه نمیه، یک مسیج یا پیام تلفنی از طرف وزارت DHHS که بعد از او همون شخصی که تماس نزدیک بوده هم مثل اشخاص نرمال میتونه در شاپینگ بره، میتونه برای خرید بره، میتونه سر کار برگرده و با مو رعایت قوانین عمومی مثل پوشیدن ماسک در بیرون و فاصله گیری از دیگر حداقل 2 متر. بله، تشکر. آخرین تغییراتی در قانون محدودیت های کووید 19 و یا ویروس کرونا برای مناطق اطراف ویکتوریا چی است؟ خب دانیل اندرو یا وزیر اعلی ویکتوریا چند روز قبل اعلام کردن که یک اندازه سهولت یا آسانی در محدودیت ها و یا قرنطینی ویکتوریا به وجود میاره که آزادی نسبی یا خیلی یک اندازه آزادی کمی که هست از تاریخ 13 سپتامبر یا که همین یکشنبه بعدی میشه قابل عملی است که در این قانون چند چیز گفته شده. البته قوانینی که در ملبورن است ما او را کار نداریم چون ملبورن کمی شدیدتر است. برای مناطق اطراف ویکتوریا به شمول شهر بندیگو محدودیت ها به این شکل است که تا هنوز همون 4 قانون برای بیرون رفتن پابرجا است. شخص برای کار کردن میتونه بیرون بره، برای خرید میتونه بیرون بره و برای گردش یا قدم زدن میتونه بیرون بره و برای درس خواندن که اینها همه با مو رعایت قوانین عمومی مثل فاصله گیری از دیگرها و پوشیدن ماسک باید باشه. این بعد از همین 13 سپتامبر هم همین عملی است و یک اندازه سهولتی که به وجود آمده یا آزادی که به وجود آمده برای ملاقات کردن با دوستا و یا اقارب نزدیک یا فامیل هستند که 2 فامیل میتونه با هم ملاقات داشته باشن و آن هم بیشتر از 5 نفر نباشه. یعنی تا 5 نفر ما میتونیم ملاقاتی داشته باشیم که با دوستای نزدیک. البته 2 فامیل، بیشتر از 2 فامیل ما جمع نمیتونیم. خب یک قانون دیگه که در ارتباط به درس هست، درس ها تا امی ترم که هست درس های شاگردان مکاتب مدرسه تا هنوز از خانه می باشن آنلاینی
و ترم بعدی که شروع شد به احتمال زیاد در مناطق اطراف پس به اسکول مرن و چایلد کیر باز میشن و یک قانون دیگر در ارتباط به کار هست که یک اندازه کارهای مثلا بیزنس ها یا امو شغلایی که بیشتر زیاد خطری نیسته اونا هم کسب باز میشن، مثل رستوران ها شاید یک اندازه بیشتر و باز شونه. این قانون با وجود هم ده، ولی چیزی که باید مهم است که در نظر داشته باشیم این است که تا هنوز هم چون ملبورن یک منطقه هات یعنی داغ است که قانون سخت‌تره، ما باید از رفتن به ملبورن جلوگیری کنیم. ولی ما میتونیم در بین شهرهای اطراف ویکتوریا مثل بین شپرتون، بندیگو یا سوان هیل، مجرا، بالارات مثلا اینا نواحی اطراف ویکتوریا هست، ما میتونیم در بین اینا سفر کنیم. اما خوب است که طرف ملبورن تا حد امکان اگر ضرورت نباشد از او دوری کنیم. خب یک نکته دیگه هم که قابل ذکر است ایه که فاصله گیری در پارک باید مراعات شود و چیزی خوبی که گفته شده ایه که شخص دیگه محدودیتی وقت نداره، مثلا برای هر قدر مدتی که یک شخص یا یک فامیل میتونه بیرون بره برای گردش یا ورزش یا قدم زنی کدام مشکل وجود نداره. تشکر از آقای خردیار. در ختم این گفتگو یادآور می شویم که هر کدام از شما با همکاری و یا مشوره نیاز داشته باشین با خدمات مراقبت و غذای ما به شماره 049 29 63 242 تماس بگیرین. ما می توانیم با شما همکاری نماییم و برنامه فرایدی فود سفاری برای کسانی که در خانه قرنطین هست و اجازه بیرون رفتن رو ندارن حمایت غذایی میکنن که هر فرایدی فود سفاری از طرف دفتر ما مالتی کالچر سرویس هر جمعه در دسترس می باشد. تشکر از همه شما، شبتان خوش. بعد از این برنامه ربی کاکانش برنامه لایفی زنده خواهد داشت. تشکر. Hello everyone, my name is Rebecca Cornish and I'm the Chief Executive Officer with Lifeline Central Victoria and Mallee. I want to take a few minutes today to talk about the importance of good mental health. We've all been doing it really tough recently and it's a really important time to remember about our own wellbeing and the wellbeing of other people. There's a lot of research that shows the importance of positive mental health on our lives. Having good mental health allows us to learn better, to have better relationships, to have better physical health, and it actually helps us to live longer. It's really important to remember the things that help us to achieve positive mental health. Things like sleeping well, eating well, talking about how we feel, connecting with other people, and doing things that we really enjoy. We're coming up to our You OK Day on the 10th of September. This is a really important day to remember that we need to connect with other people and ask and check in how people are going. It's important that we remember to do this all the time. However, it is good to have a day that really reminds us and allows us to talk about the importance of mental health and checking in with each other. It's important to check in with people when we feel that they may be struggling a bit. We might see changes in their behaviour. They may be withdrawn. They may be a bit flat. They may not be engaging in activities that they normally enjoy. It's important to ask the question, are you okay? It's okay to let people know that you've noticed some changes and that you're worried for them and you want to know how they're travelling. It's also important
to ask other people how they are and not always assume whether people are travelling well or not just based on their behaviour, because some people may be struggling but may be able to hide it really well. So I think it's important to ask people in our lives, are you okay? It's important because people worry, understandably, about asking that question. They may worry how the person might react or what the person might say. They might worry about their ability to help somebody. You don't have to be trained to ask someone if you're okay. You don't need to be a doctor, a nurse, or a counsellor. Everybody and anybody should ask people, are you okay? It's important when you ask someone if they're okay that the first priority is around their immediate safety and making sure that they are safe. The second step is about trying to ensure that the person has the right supports, that you have the conversation with somebody about supports or people that may be able to help. It may be their GP, it may be a service such as Lifeline. If you feel that asking the question is really very hard for you, you may want to call a service like Lifeline and speak to one of our crisis supporters about the best way to have that conversation. Alternatively, you could call Lifeline in the presence of that person. And whether that's you calling Lifeline and supporting them in that way while they're there, or whether you support them to make that phone call. It's really important when you have a conversation with somebody that you actively listen to what they're saying and that you are not judging them for what they're telling you. It's important that people feel that they're able to tell you how they're feeling without worrying about being criticised or judged in any way. One way that's really good to show somebody that you are really listening is to reflect back some of the things that they've been telling you, some of the feelings that they have or worries they have. By reflecting back the things that they've told you, it really does show them that you've heard and understood what it is they've been telling you. I think it's a really important time to remember that we are all there for each other and we're a community, and it's important as a community that we all take care of each other. Lifeline is a service that is there for the community 24 hours, 7 days a week. We have trained community members who are crisis supporters. They've done extensive training with Lifeline around how to best help people that are in crisis. Anybody can call Lifeline and we encourage people to call. We offer a listening ear. We're a service who prides ourselves on being non-judgmental and being there openly for people from all walks of life who just need to talk to somebody. So we would encourage anybody who's having a hard time or wants to talk about supporting somebody who's having a hard time to call Lifeline. If you need an interpreter service, you can call Lifeline on 13 14 50. That's 13 14 50. So in finishing up, I would just like to say to everybody that wellbeing and mental health connection and being there for each other is so very important, and it's particularly important during the really challenging times that we're all facing at the moment. So as we head towards Are You OK Day, it's really important to remember that we are all there for each other. So take care, everybody, and thanks for listening, and remember that Lifeline's here. Thank you.